خب استاد حالا برگشتید این تحصیلاتتون که تمام شد، بعد که برگشتید به پاکستان چه کاری رو شروع کردین؟ بله این است که من یعنی در سپتامبر ماه 1974 به پاکستان برگشتم به وسیله و یک چیزی خیلی مثلا یک چیزی یادگاری من مشاهده کردم در کراچی وقتی در اون زمان از لندن به تهران و از تهران به کراچی هواپیما می آمد چیزها هواپیمایی که ما مثلا آمدیم مثلا یک خانواده پاکستانی هم بوده هم خانم و هم آقا و این چیزها وقتی کراچی آمدیم چون ماه سپتامبر بوده هوا گرم بوده چیزها خانم گفت که خیلی گرم است من عرق کردم چیزها اون وقت شوهرش گفت که عرق وطن هم گستش اونم خیلی خوب با پسندیده است من الان هم این جای یادداشت کردم که عرق وطن هم خیلی یه چیزی خوب است چیزی این استش که لحظه بهرحال ما یعنی آمدیم و اون وقت من این بار اون بار یعنی که رفتم اول رفتم همون دانشگاه پنجاب دانشگاه خبرشناسی اونجا با استاد صحبت کردم ایشون گفتند که فعلا اینجا ما که جا خالی نداریم ولی یک دانشگاه جدید در اسلام آباد به نام دانشگاه مردم تأسیس شده دانشگاه آزاد مردم تأسیس شده شما یه سری اونجا بزنید ببینید ممکنه اونجا یک امکان چیزی باشد این دانشگاه آزاد مردم در سال 1970 یعنی اوائل 75 یا شاید اواخر 74 تأسیس شده بود چیزا و اون زمان مرحوم ذوالفقار علی بھٹو نخست وزیر بوده به این مناسبت چون حزب مردم مال ایشون بوده ایشون این دانشگاه که امروز به نام دانشگاه آزاد علامه اقبال است این همون دانشگاه آزاد مردمه که در سال 1974 یا اوایل 75 تأسیس شده بود چیزا لہذا دکتر عبدالشکور آسان استاد دانشگاه پنجاب به من راهنمایی کردند که شما برید اونجا ممکنه اونجا امکان باشه چیزا لہذا من آمدم اسلام آباد خوشبختانه این است که شانس آوردم که با رئیس دانشگاه ملاقات پیش چیزی و خوب ایشون مصاحبه کردند از من سوال کردند همینطور مسلمان مدارک خودمون که بوده اونها را مثلا بهشون نشون دادم گفتم که اینها و این چیزا همینطور که قبلا اشاره کردم ایشون دکترا راجع به دکترا پرسیدن راجع به راهنمایی دکترا پرسیدن و سوال کردن من گفتم ایشون گفتن که خیلی خوب است همون وقت دستور دادن و به عنوان مربی منو استخدام کرد چیزا و من همیشه برای خودم البته اینو میگم که این نمونه مثال من مثل حضرت موسی علیه السلام است که ایشون برای آتش گرفتن رفته بودن و پیغمبر شدن چیزا و من برای این که بیامدم که سوال بکنم که آیا مثلا جا هست نیست این است که استخدام شدم چیزا لہذا این استش که در سال 1900 تاریخ دقیق یاد نیست 75 من به عنوان مربی زبان فارسی در دانشگاه مردم آزاد اسلام آباد استخدام شدم
ولی این دانشگاه فقط دانشگاه نام بوده، فعلا ساختمان نداشته، چیزی نداشته، چیزا فقط یک مؤسسه به نام مؤسسه ملی زبانهای نوین که الان دانشگاه نومل است، این مؤسسه بوده، این وابسته به اون دانشگاه بوده. لذا کلاس و در حقیقت این مؤسسه را این نظامی ها برای تدریس زبان های خارجی دایر کرده بود. لذا این یعنی وابسته شد با دانشگاه مردم، ولی همون جا که الان هم مثلا ساختمان هست، ساختمانش همونجا بوده و چیزا، کلاس ها اونجا تدریس میشد چیزا. ما هم مثلا میتون اونجا رفتیم و کارمون خودمون را شروع کردیم چیزها. لذا در همین دوران من به عنوان معاون مدیر وزارت ارشاد، چون وزارت اطلاعات ما که شما وزارت ارشاد می، یعنی اینجا من مربی که بودم، ما وقتی بودم فعلا، ولی این است که من یعنی که اونجا مصاحبه داده بودم چیزها و اونجا به عنوان یعنی معاون ثابت من انتخاب شدم چیزا در وزارت اطلاعات چیزا. لذا من رفتم تا اینکه اونجا یعنی که شامل بشم چیزها. وقتی من یعنی که پیش مدیر اونجا مرحوم دکتر صفدر حسین اسمش بوده و چیزا، رفتم، یک آدم بسیار دانشمند بوده، دانشور بوده و چیزا. ایشون از من سوال کردن، گفتن شما دکتر هستی، الان چه کار میکنی؟ من گفتم که بله، من الان اینجا در دانشگاه مردم مربی هستم چیزا، ولی ثابت نیستم چیزا. گفتن آقا جون، اینجا اگر شما می آیید، اینجا زیر یک کارشناس لیسانس شما کار میکنید، شما دکتر هستید و حیفه شما برید دانشگاه. انشالله من به شما قول میدم که شما حتی اونجا تا درجه استادی میرسید چیزا. منم طبق توصیه ایشون برگشتم، آمدم در دانشگاه موندم. این است که بعد از یک سال، در سال 1976 مربی یعنی ثابت شدم چیزا. بعدا در سال 1979 در پاکستان کودتا شد و جنرال ضیاء الحق آمد و تو رو کنار زد و اینجور چیزها. لذا در نتیجه اون آمد و اسم این دانشگاه به جای دانشگاه آزاد مردم باشه، این دانشگاه آزاد علامه اقبال گذاشته و اون مؤسسه ملی زبان نوین را مستقل کرده. اون گفت نه، اون مال نظامی هستش، باید جدا بشه. لذا ما از این دانشگاه جدا شدیم، همونجا موندیم که موندیم چیزا. لذا اینطور یعنی که ما وابسته شدیم برای همیشه با اون مؤسسه ملی زبان های نوین چیزا. ولی این مؤسسه اتفاقا مؤسسه بوده، ولی در اون زمان خیلی شهرت داشته. حتی من یک یعنی که نامه یک گزارش وزارت آموزش عالی ایران دارم که در اون زمان این مؤسسه ملی زبان‌های نوین حتی از دانشگاه پنجاب، از دانشگاه کراچی، از دانشگاه این قائد اعظم اسلام آباد، یعنی در نظر وزارت آموزش عالی تهران بهتر بودش. این استش که ما از این نظر مثلا اونجا راضی بودیم و خوشحال بودیم. لذا من در سال میشه گفت که 84،
87 حتی دانشیار شدم چیزها و این استش که ما همینطور مثلا یعنی که کلاس ها را ما ادامه داشتیم. لذا در اینجا باید من ذکر بکنم که من چه درس ها تدریس می کردم و چیزا بله، چون یعنی در اون مؤسسه هم که بودیم یعنی که ما کلاس های مثلا گواهی نامه داشتیم، کلاس دیپلم داشتیم، کلاس مترجمی داشتیم، کلاس فوق لیسانس داشتیم. یعنی فعلا یعنی تا وقتی که مثلا این مؤسسه بوده تا دوره یعنی که فوق لیسانس ما کلاس ها داشتیم. من یعنی تقریبا در تمام مثلا دوره های تدریسی من چون دکتر بودم لذا این استش که من کلاس فوق لیسانس و دوره کارشناسی دوره مترجمی یعنی این را تدریس می کردم چیزا. لذا من یعنی دوره کلاس فوق لیسانس را ادبیات معاصر و ایران شناسی و روش تحقیق این 3 درس می داده. همینطور این کلاس مترجم که بوده اونها را ایران شناسی و ترجمه تدریس می کردم چیزا. بعداً وقتی که دانشگاه شد حتی کلاس های دکترا وقتی که شروع شد اون وقت به کلاس دکترا من روش تحقیق تدریس می کردم چیزها. لذا بیشتر میشه گفت که ادبیات معاصر و ایران شناسی و روش تحقیق اینها درس های بوده که من تدریس می کردم چیزها. غیر از جناب عالی دکتر دیگری هم بود در اون دوره ها، در مؤسسه دکتر دیگری هم بود در زبان فارسی غیر از شما؟ بله اون وقت یعنی که ما یعنی یکی هم کلاس یعنی که مدیر ما که بود خانم دکتر شگفتا موسوی که ایشون هم فارغ التحصیل دانشگاه تهران بودن چیزا. همینطور بعداً یکی از همکاران ما دکتر مرحوم کلثوم سید بودند که هم کلاس منو حتی اونجا یعنی در دوره دکتری هم بودند چیزها. و همینطور دکتر سید سراج الدین ایشون هم فارغ التحصیل و دکترای دانشگاه تهران بودند. این هستش که ما اینطوری مثلا این تمام یعنی که حتی در دوره یعنی که مؤسسه هم که بودیم یعنی این ما دکترها یعنی 5-6 نفر بودیم که اینجا و همین هستش که عرض کردم که اون وقت هم طبق یعنی که یادداشت وزارت آموزش عالی این یعنی که مؤسسه ما خیلی مثلا معروف بود و ما اختصار به چیز بود. لذا این هستش که در سال 1987 میلادی در از طرف وزارت آموزش عالی پاکستان یک مصاحبه برگزار شد برای انتخاب یک استاد مامور برای کرسی اردو در دانشگاه تهران. در اون مصاحبه بنده هم شرکت کردم چیزا. طبق سیستم اداری پاکستان اینطور بوده که باید 3 نفر را وزارت آموزش عالی انتخاب کند و اونها را به نخست وزیر معرفی بکند و نخست وزیر از میان اون 3 نفر 1 نفر را انتخاب بکند و اونو به عنوان استاد بفرستند چیز. لذا اینجا در وزارت آموزش عالی مصاحبه ها که شد در اون 3 گروه بنده هم شامل بودم ولی به عنوان نفر دوم بودم چیزا. نفر اول که بوده متاسفانه جناب علی میدونی مخصوصا در سیستم های ما اون از پیشاور
بوده و از یک خانواده سیاسی بوده و چیزا. لذا اون نفر اول بوده چیز. بنده به عنوان نفر دوم بودم، یک کسی دیگر هم بوده، ما 3 نفر بودیم. وقتی این پرونده ما رفت پیش نخست وزیر و ایشون مدارک ما را مرور کرده و چیزها، نخست وزیر نفر دوم را اوکی کرد چیزها. و حتی این میشه گفت که وزارت آموزش عالی را تنبیه کرد تا اونجا که مثلا به من کسی مثلا گفته که حتی اونها ایشون یک کمی تنبیه کردند که چرا شما مثلا اینطور، چون اینا وزارت آموزش عالی سیستم اینطور بوده که یک نفر که معرفی میشه باید اول وزیر نخست وزیر اونو انتخاب کند و بعدا معرفی بشه به وزارت آموزش عالی ایران. ولی این وزارت آموزش عالی ما قبل از تصویب وزیر نخست وزیر اون نفر اول را اول به ایران فرستاده بودن و از اونجا معرفی گرفته بودن، تصویب گرفته بود. لذا نخست وزیر این است که این وزارت آموزش عالی تنبیه کرد که چرا شما اینطور پارتی بازی کرده چیز. بهرحال این است که نخست وزیر نفر دوم یعنی بنده را انتخاب کرد و اینطور این است که لذا من یعنی که سجده شکر کردم و یعنی به دل گفتم که الان ببینید که یعنی خداوند تعالی از شما میخواد که یک کاری بکنید چیزا، چون ورنه وزارت آموزش عالی شما را یک نوع رد کرده بود چیزا، ولی خدا میخواسته که از شما یک کار بگیرد. لذا شما باید که اونجا مثلا برای تشکیل و تأسیس رشته اردو در دانشگاه تهران تلاش بکنه، کوشش کنه. لذا یعنی من از همون روز مثلا این یک نوع یعنی که پیش خداوند تعالی یعنی که بعد از سجده من یک نوع یعنی که وعده کرده بودم که انشالله من تلاش میکنم که اونجا گروه زبان و ادبیات اردو را انشالله در دانشگاه ایران تأسیس میکنم چیزا. لذا در سال 1000 اونم سپتامبر بوده شاید، نه ماه اوت بوده، در ماه اوت 1988 میلادی که اتفاقا جنگم فعلا ادامه داشته، جنگ عراق و این چیزها، ولی اتفاقا اون وقت مدیر سرتی بوده، مدیر یعنی که نومل، اون به من خیلی تشویق کرد، گفت آقا جون شما چرا مثلا داری دیر میکنه چیزها، اگر ایشون گفتند که اگر من بودم حتی از راه زمین نمیرفتم چیزا، شما برید چیزا، خیلی به من تشویق کرد چیزا. لذا بالاخره با وجود این که مثلا چیزا یک خوف یک خطر چیزی بوده، منم در ماه اوت 1988 یعنی روانه تهران شدم چیزا. وقتی اونجا رفتیم منو از طرف سفارت پاکستان در تهران در هتل لاله برای من جا گرفتند و گذاشتم. خوب برای من جای خوبی بوده، چون هم پارک شهر آقا بوده و هتل خوبی بوده و چیزا. لذا این استش که یک کمی در آغاز من دچار یک مشکل شدم چیزا. از اینجا منو به عنوان کنسول غیر دیپلماتیک اینها
یعنی فرستاده بودن چیزا. لذا طبق مقررات ایران اینطور بوده که در ظرف 3 ماه برای ویزای مثلا کامل باید یا در وزارت خارجه ثبت نام بشه یا در پلیس باید مثلا ثبت نام بشه. لذا وقتی من وزارت خارجه رفتم اونا گفتند آقایون شما چون نان دیپلمات هستید، چون دیپلمات نیستید باید پیش پلیس برید. پلیس شما را ثبت نام میکنه. وقتی رفتم اداره پلیس اونا گفتن چون شما کنسول هستید باید بریم وزارت بله برو به وزارت خارجه، چون کنسول که هستش ما مجاز نیستیم که اونو مثلا اینجا وارد دفتر بکنیم چیزا. وزارت خارجه می رفتیم اونا میگفتن نه. لذا این طوری تقریبا 2 ماه و نیم گذشت و این معامله حل نشد. بالاخره از طرف سفارت ما هم هیچ کمک چیزی نشد در این مورد هم چیز. من به این نتیجه رسیدم که این مسئله حل نمیشه، لذا باید برگردم چیزا. برای این بالاخره من الان شروع کردم به دوستان خداحافظی کردم چیزا. اولین بار که برای خدای حافظی رفتم جناب آقای اکبر ثبوت که ایشون مدیر مرکز تحقیقات فارسی هم اینجا بودن چیزا و بنده را به خوبی میدانستن چیزا و اونجا هم اتفاقا همسایه من بودن چیزا. همینجا امیرآباد شمالی ایشون خونه داشتن چیزا. خدمت ایشون رسیدم، گفتم که برای خداحافظی آمدم چون این مسئله هست 3 ماه هست که مثلا تقریبا 2 ماه نیم شده و مشکل من حل نشده. اسباب من همون تو فرودگاه مونده و چیزها و اینه که سفارت هم هیچ کاری نکرده. لذا اینه که فقط یعنی 2 هفته مونده باید که برگردم چیزا. وقتی ایشون این شنیدم گفتم که نه حیف، این برای ما باعث خجالته که شما برگرده چیزا. ایشون فوری تلفن بلند کردن و در بخش پاکستان در وزارت امور خارجه تلفن زدن به مدیر اونجا که اتفاقا ایشون هم شاید قبلا اینجا کاردار بوده در پاکستان و چیزا، بنده را میتونسته. به ایشون گفتند که آقای دکتر مهر اینجا آمده بود و چیزها و الان 2 ماه نیم شده و الان اون حتی میخواد که برگرده چیزا. این حیفه برای ما. اون گفت که نه من که نمیتونم اون پایینی یا همینطور بهشون رد بکنم، بهشون بفرست پیش من. روز دیگر من رفتم پیش ایشون. خدا را شکر که ایشون فوری این مسئله را حل کردند و حتی بنده را به عنوان رایزن فرهنگی من کار دارم بله به عنوان رایزن فرهنگی ثبت نام کردم. لذا این استش که اینطوری مسئله من. لذا من یعنی باید مثلا این علنا بگم که بعدا تمام کارهایی که من انجام دادم اگر من انجام دادم این مدیون جناب آقای دکتر اکبر ثبوت است که اگر ایشون این تلفن نمی زدند بعد از 2 هفته من برمیگشتم چیزا. لذا این استش که اینطوری این مشکل من حل شده و بعد از تقریبا 2 ماه و نیم من منتقل شدم همین امیرآباد شمالی. سفارت برای من مثلا در کوچه
صالحی شهید صالحی بله یه جا گرفتن که خونه ماشاءالله بسیار خوب و مجهز بود و چیزا، لذا اونجا موندیم. وقتی که این مسئله حل شد باید مثلا ظرف این چند ماه و چیزا محرومی ها و مشکلات که بوده باید مثلا بعد فراموش نکنم. آقای دکتر شاهد چودری یکی از پاکستانی ها بوده که برای اونجا دکترا گرفته بوده ولی همونجا موند و بعد همونجا ازدواج کرد و اون چیزا موندگار بود. ایشون خیلی به من کمک کردند و الان مرحوم شدن، خدا بهشون بیامرزد. چیزا خیلی یعنی اگر ایشون نمی بودند شاید من ممکنه زودتر یعنی که دل شکسته می شدم، ولی ایشون هر روز پیش من می آمد و به من می گفت نه انشالله مسئله حل میشه و چیز میشه و شما ناراحت نباشید. لذا ایشون از هر لحاظ مثلا حتی وقتی که به منتقل اون خونه منتقل شدم اسباب من که در فرودگاه بوده، لذا ایشون بودند که تمام اسباب تخت خواب و این چیزها و که ادامه چیز بوده فراهم کردم چیزا. برحال این استش که اینطوری وقتی مثلا این مسئله حل شد چیزها و من یعنی شروع کردم به دانشگاه آمدن چیزها. الان یعنی تمام استادان اون زمان که من وقتی دانشجو بودن اونها که همشون مثلا باز نشسته بودن، بله کسی نبودش، همشون استادان جدید بودن چیزا. من کسی را نمی شناختم چیزا و می دونستم که چون پاکستان باشه ایران باشه برای یک انجام دادن یک کار مهم روابط خیلی مهم است. لحاظا برای این من شروع کردم در آغاز کلاس اردو برای استادان فارسی در دانشکده ادبیات. اینطوری مثلا یعنی که جناب آقای دکتر حاکمی بودن اون وقت یعنی که مدیر گروه بودن، بعد جناب آقای دکتر تجلیل مدیر گروه شدن ایشون بودن، همینطور استادان دیگر که بودن. اینها این استش که هفته یک روز مثلا می آمدن در کلاس من و چیزها و اینطوری با این استادان این استش که آشنا شدیم و روابط پیدا کردیم و چیزها. و اینه که از اینجا من شروع کردم. بعداً به راهنمایی همین استادان این استش که در گروه زبانهای باستان که مدیر اونجا جناب آقای دکتر ابوالقاسمی بودن، محسن ابوالقاسمی، اونجا هم من کلاس تدریس فارسی شروع کردم چیزا. همینطور یعنی بعداً چون دکتر اسماعیل حاکمی خدا بهشون بیامرزد چیزا، ایشون در این مورد خیلی به من کمک کردن، چون ایشون میشه گفت که نماینده دانشکده زبان و ادبیات فارسی در شورای عالی دانشگاه بودند چیزا. لذا تمام این برنامه‌های درسی که باید تصویب بشه در دانشگاه دایر بشه چیزها ایشون نماینده بودند چیزا. لذا این است که ایشون به من خیلی مثلا راهنمایی میکردند، کمک میکردند، لطف میکردند به من چیزها و به راهنمایی. لذا ایشون به من یعنی که هم گفتند که ما الان دانشگاه ما داره یک دانشکده زبانهای خارجی را میخواد تأسیس بکنه و مدیر اونجا جناب آقای دکتر علی افخمی هستند چیزا. شما باید پیش ایشون بیاری چیزا. لذا من پیش ایشون رفتم و گفتم که من میخوام که اینطوری مثلا گروه زبان و ادبیات اردو هم که هستش در دانشکده شما تأسیس بکنیم چیزها. ایشون خیلی استقبال کرد.